اگر شما جوانای گرامی به التفات باشه بگوی والا ما خو مولا نیستیم، وظیفه ما دفاع دین نیست. دفاع دین وظیفه کسی هست که از دین نان میخوره، البته منصوب با علما بکنه. بنده و طرفدارای بنده تا آخر رمق حیات خود با پروردگار خود تعهد کرده است که از یک مسئله مستحب تیر نمیشه. تکبیر! ما امروز یک نفر با ما مشوره داشت در قسمت بعض مسائل اختلافی. گفتم در یاد ما یک نفر در جای ما بود، حزبی بود. او می گفت که اگر در کنار دریای آمو یک نفر به نام حزبی یاد شود، یاد داشته باشه کو نفر من می باشم حزبی. اگر در دنیای اسلام یک نفر به نام متبعین و پیرو مذهب امام اعظم ابو حنیفه رضی الله تعالی عنه یاد شود، یاد داشته باشه که یک نفر صوفی سیفی است. تکبیر! یک مثل است میگو با چپ چپ سگ دریا مردار نمی شود و ما از چپ چپ و چرپ چرپ نمی ترسیم. ما هر قدر که با ما مردم هرچی بگوید با بسیار کمال جرأت که کلانترین دانشمندی که مخالف دین باشه در میدان مناظره بنده حاضر است. تکبیر! لکن صدها دشمن دین که در موقع خصوصی دین را تخریب کرده است، لکن زمانی که به چنگال رسیده پیش از او کو پیچک شود بادش برآمده و صحنه را اعلا کرده و حرکت کرده گریخته. یاد داشته باشی عزیزای، اگر شما جوانا خدمت دین کنیم هم خداوند دین حفاظت میکنه و اگر خدمت دین نکنیم هم خداوند دین حفاظت میکنه. پس شما از جوانیتان به حضور پروردگار چه دستاورد دارین؟ آیا می هر کس پیشتر جناب مولوی صاحب گپایش برتان جمع میکنم و مفشرده و گپ پاکستانی نچوڑش برتان بیان میکنم؟ آیا می هر کس که به هر دان شما را تبلیغ کنه و هر طرف بکشانه؟ شما سن دان هر کس میری یا سن یک اصول میری؟ در هر کار ما و شما اصول از قرآن از حدیث داریم. اگر مسئله دعا هست، اگر مسئله توسل تبرک است، اگر مسئله خیرات است، اگر مسئله فرض مثال تجلیل و بزرگداشت از جناب نبی علیه السلام است، اگر مسئله فرض مثال تجلیل و بزرگداشت از قرآن معظم است، پس چه ضرور است که شما سن چپتر سیل میکنین از روی چپتر گپ میدنین؟ چه ضرور است که شما مسئله علمای واقعی را مانده پشت مسئله کسانانی که سراپا با دین اسلام مخالف هستند، از فرق سر تا شست پای که قانون محمد رسول الله تضاد دارند. سخن از او را چرا گوش میگیرید؟ آیا یک کسی که عالم باشه، عالم واقعی باشه، عالم دوستای عزیزی را نمیگو که هر کس پشت منبر استاد شد و گپ بزنه همو عالم است. این تفسیر عالم نیست. عالم کسی هست که به مقتضای علم عمل داشته باشه. به مقتضای علم که عمل نداشته باشه گفتن عالم بر او آدم جرم است. جناب مولوی صاحب جرم است یا نیست؟ چرا؟
آیا میتونیم ما یک نفر فضنال یک چیز بسیار خراب لباس شاعی را در جانش کنیم؟ قرآن بیان میکنه مثل الذین حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل اسفارا. مثال کسانانی که بر ازوا داده شده تورات، قرآن معظم به مقتضایش عمل نکردن، مثال خری است که سر از او کتاب بار کرده باشد. آیا این آیه کریمه نیست؟ چطور میدانه یک نفر فرد مثال جوانا را امروز اغوا میکنه؟ چطور جوانا را یک دختر جوان با یک بچه جوان در تضاد مندازه؟ چطور یک جوان دختر جوان با همراه یک بچه جوان تیز میکنه؟ زمینه عیاشی را با اونا مساعد میسازه. گرگ گشنه را به همراه میش دنبدار و چاق در یک مسیر حرکت میته. آیا فساد دوستای عزیز میخیده نمیخیده؟ جناب مولوی صاحب الحاج برادر بزرگ ما مولوی صاحب شاه محمود خان عجیب عرض کردند: ای ملت، اگر شما از عمل کردتان توبه نکنید، صحیح زمانی که فتنه عام شوه یک تا ملا دو تا ملا پیشوری نمیگیره یا هلاک میشه. خیحشر الناس علی نیاتهم، یا خداوند روز قیامت به مقتضای نیتشان حشر میکنه، لکن دیگه مردم با مردار میشوه. اگر شما از عمل کردتان پشیمان نشوین، روزه و مردم فرض است در اسلام یا نیست؟ بگویه فرض است و مردم نیست؟ آیا یک دختری که جوان باشه و روزه بدان باشه با 100 تا نامحرم شانه به شانه پس پیش در یک مسیر بره، روزه دمی دختر و مردم فایده داره؟ این دختر از کی هست؟ فردای روز از این قریه ملک جیخی صدها دختر میبره و مردم نمیبره. مسئله کجا میره مردم؟ این مسئله چوب درخت دی خشتا میگویم، دی تیراهم میگویم یا به شما میگویم؟ بلیاز خدا عمل کنه و مردم عمل کنه که روز محشر با حضور پروردگار از توقعتان گرفته پیشتان میکنیم که خدایا ما مشکلات قبول کردیم برای مردم رساندیم، لکن این مردم عمل نکردن. چه جواب میگویی؟ یک مولای تلویزیونی بیخکنده که هیچ بدین آر و باک نداره، کلت از یک سر فریب میته نمیته. همین حدیث به لفظ غلط میخوانه پیشتر جناب مولوی صاحب عرض کرد. صحیح؟ ما به گوش خود شنیدم، نامش نمیگیرم. یک جای معلم است گفت مولوی صاحب ظهور ریش سنت است، ماندن ریش سنت نیست. ظهور ریش سنت است اما ماندن ریش سنت نیست. این ظهوری گفتم چه قصه اینه؟ میگه که فقط این نوک سوزن وری که به دست بیاید. این تو یک معلم بیادب شاگردا چی یاد بگیرن؟ صحیح؟ میگه نو مردم پیشوری دان یا نمیگه؟ میشنوی از دانشان نمیشنوی؟ و ادی تو بیادب تو چی یاد بگیری؟ ما که در مسجد قرآن برای درس میتم نمیاد. صحیح؟ امثال ما که در مسجد حدیث پیغمبر براستی برای درس میتم نبیاد. فقه احناف که تماما مسائل حل و حرمت دو درجه است. ایره نخوان.